سلام همراهان خوب و وفادار من. امیدوارم که شب و روزتون به خیر و نیکی باشه و حال دلتونم خوب باشه. امشب میخوام شما رو ببرم به دل یکی دیگه از قصه های کهن کلیله و دمنه. قصه ای پر از ماجرا، پر از دام و فریب و در عین حال پر از دوستی و فداکاری. پس بیاین چشم هامون رو به روزمرگی هامون ببندیم و با من همراه بشین و خودتون رو در دل این داستان شگفت‌انگیز تصور کنید. این داستان زاغ و موش و سنگ پشت و آهو. صبحی آرام بود. نسیم خنکی از دشت می‌وزید و صدای پرندگان در آسمان می‌پیچید. شکارچی با کیسه‌ای پر از دانه و یک تور بزرگ وارد دشت شد. او آرام آرام قدم برداشت و با دقت تور رو پهن کرد و روی اون رو با برگ‌ها پوشوند و دانه ها رو روی اونها پاشید. بعد رفت پشت بوته ها پنهان شد. همون موقع زاغ سیاهی پرواز کنان به اونجا رسید. با خودش گفت این همه دانه؟ نه، نمیشه. پشت این سخاوت حتما نیرنگی پنهان شده. این کار بوی فریب میده. این همه دونه بی دلیل نیست. حتما دامی پهن شده. تو همین فکر بود که دید از دور دسته کبوتر سپید و زیبا پرواز کنان به اونجا نزدیک میشن. زاغ فریاد زد ای دوستان، فکر کنم اینجا دامی پهن شده. نزدیک نشین. اما گرسنگی چشمها رو بسته بود و گوشها رو ناشنوا کرده بود. کبوترها فرود اومدن و تا اومدن دونه بخورن در یک لحظه طناب روی بالهاشون افتاد و دام بسته شد. بال زدن، سر و صدا کردند، اما هیچ فایده ای نداشت. شکارچی از پشت بوته بیرون اومد و لبخند پیروزمندانه‌ای زد. رهبر کبوترها طوقی با صدای محکم گفت سر و صدا نکنید. اگه همه با هم متحد باشیم و بال بزنیم شاید بتونیم نجات پیدا کنیم. کبوترها به هم نگاه کردند. حسابی ترسیده بودند. اما با صحبت‌های طوقی جرقه‌ای از امید تو دلشون روشن شد. طوقی علامت داد و همه با هم شروع به بال زدن کردند. اول آرام، بعد تندتر و بعد تندتر و ناگهان تور از زمین کنده شد. کبوترها پرواز کردند. شکارچی با دهانی باز نگاه می‌کرد و فریاد می‌زد نه، برگردین، این غیر ممکنه. اما کبوترها در آسمان اوج گرفتن و دور شدند. زاغ هم خوشحال پرواز کرد و به دنبال اونها رفت. کبوترها به دشت دیگه‌ای رسیدن و حسابی از تیررس شکارچی دور شدند. طوقی میدونست که اونجا موش خردمندی زندگی میکنه. طوقی فریاد زد ای دوست خوب و کوچک، بیا و ما رو نجات بده. موش از سوراخش بیرون اومد. طنابا رو دید و گفت صبور باشین، اول رهبرتون رو آزاد میکنم. اما طوقی گفت نه، اول بندای یارانم رو پاره کن. رهبر بدون پیروان چه ارزشی داره؟
موش لبخندی زد و گفت احسنت به تو که پیروانت رو به خودت ترجیح میدی. واقعا رهبری برازنده توست. و شروع کرد به جویدن طناب‌ها. بله دوستان، یکی یکی کبوترها آزاد شدند و با خوشحالی پرواز کردند و دور موش چرخیدند. زاغ پیش خودش گفت شگفتا، موجودی کوچک ولی خردی بزرگ. خوب منم با موش دوستی کنم. زاغ رفت پیش موش و گفت ای خردمند کوچک، دوستی من رو میپذیری؟ موش کمی تردید کرد اما گفت چرا که نه، 1000 دوست کم و یک دشمن بسیار. از امروز ما با هم دوستیم. چند روز گذشت عزیزانم، به جمع اونا سنگ پشتی آرام و آهوی زیبا هم اضافه شدند. حلقه دوستی بزرگتر و گرمتر شد. زاغ دیدبان بود و خبرها رو زودتر به گوش دوستانش میرسوند و امنیت اونا رو تا جایی که میتونست فراهم میکرد. ولی یک روز دیدن که آهو رفته دنبال چراغ و برنگشته. زاغ نگران شد، پر کشید و از بالا نگاهی انداخت. دید ای وای و ای فغان، آهو در دام شکارچی گرفتار شده بود. زاغ با نگرانی برگشت و فریاد زد دوستمون اسیر دام صیاد شده. موش دوید و سنگ پشت هم آهسته به دنبال اونها رفت. موش با دندونهاش بندها رو برید و آهو آزاد شد. آهو هم حسابی از موش تشکر کرد و گفت این محبت تو هیچ وقت یادم نمیره. اما این پایان ماجرا نبود. شکارچی برگشت و دید ای داد بیداد، چرا دام پاره شده و صید فرار کرده؟ دور و بر رو نگاه کرد، دید یه سنگ پشت آروم آروم داره حرکت میکنه. گفت بهتر این سنگ پشت رو با خودم ببرم که دست خالی نباشم. و این بار سنگ پشت بیچاره رو داخل توبره خودش گذاشت و شروع به حرکت کرد. آهو که داشت این صحنه رو میدید ناله کنان با خودش گفت ای وای، سنگ پشت بینوا به خاطر من گرفتار شد. زاغ فکری کرد و گفت دوستان، من یک نقشه خوبی دارم. آهو تو خودتو روی زمین بنداز و وانمود کن نمیتونی درست راه بری. بنابراین شکارچی دنبالت میاد. وقتی نزدیک شد کم کم تندتر حرکت کن که نتونه تو رو صید کنه. من هم سعی میکنم با سر و صدا حواسشو پرت کنم و تو این فرصت موش توبره رو سوراخ میکنه و سنگ پشت رو نجات میده. خب دوستان، نقشه اجرا شد. آهو خودش رو زمین انداخت. شکارچی با شوق دوید و گفت عجب شانسی، بالاخره این آهو رو امروز صید میکنم. و توبرش رو روی زمین گذاشت تا بتونه سریعتر به آهو برسه. در همین لحظه موش دست به کار شد و توبره رو پاره کرد. سنگ پشت آزاد شد و پشت بوته ها پنهان شد. آهو هم طبق نقشه با نزدیک شدن شکارچی سریع دوید و دور شد و خودشو نجات داد. شکارچی که حسابی دنبال آهو دویده بود و چیزی نصیبش نشده بود، نفس زنان و ناراحت
برگشت تا توبرش رو برداره و بره. وقتی برگشت با عصبانیت گفت تو این دشت چه خبره؟ چرا امروز اینجوری میشه؟ نتونستم آهو رو صید کنم، توبرمم پاره شده، سنگ پشتم از دست دادم. من دیگه اینجا بر نمیگردم. خب دوستان عزیزم، دوباره 4 تا دوست کنار چشمه جمع شدند. آهو گفت دوستان شما به من زندگی دوباره دادین. سنگ پشت لبخند زد و گفت ما همه به هم نیاز داریم. زاغ گفت ما همه با هم قدرتمندیم. و موش آرام گفت همدلی راز زندگی آرامه. نسیم شب وزید و قصه دوستیشون برای همیشه در دل طبیعت موندگار شد. بله همراهان خوبم، اگه توی جامعه همدلی باشه، تمام اعضا از بزرگ و کوچیک هر کاری که به عهده‌شون گذاشته میشه با وجدان انجام بدن و به حق خودشون راضی باشن، اینجوری دلها یکی میشه و هیچ دامی و توطئه‌ای روی اونها کارگر نیست. حالا چشمان زیباتون رو ببندین و به این فکر کنید که چطور از فردا با حس نودوستی کارای اجتماعیمون رو با عشق انجام بدیم و محبت رو در دلهامون جاری کنیم. شبتون پر از آرامش و راستی.